Nel nome di Dio clemente e misericordioso e nel nome di Dio più potente dell'unione di due superpotenze. یوتیوب. برای شروع کار توی یوتیوب اولین چیزی که نیاز داریم یه دوربین فیلمبرداریه، یا اینکه میتونیم از دوربین گوشی خودمون استفاده کنیم. دومین چیزی که نیاز داریم پایه دوربینه که فکر کنم اینو خودمون بتونیم درست کنیم. اول از همه یه چیزی شبیه میز کار، گوشه انباریتون نیاز دارید که البته باید تمیزش کنید. برای ساخت این پایه ما میخوایم از سیخ استفاده کنیم. هر سه تا سیخ رو باید سوراخ کنیم. برای سوراخ کردنشون اول با میخ قسمتی که میخوایم سوراخ کنیم و علامت گذاری میکنیم. این سیخایی که من دارم ازشون استفاده میکنم جنس نرمی دارم، برای همین بعد از اینکه ما میخ علامت گذاری کردیم با یه چیز نوک‌تیز مثل چارسو میتونیم سوراخشون کنیم. یه مشکلی که این سیخ‌ها دارن اینه که به خاطر جنس فلزیشون استکاک خیلی کمی با هم دیگه دارن، برای همین ما میخوایم از چسب برق استفاده کنیم تا استکاک بینشون رو ببریم بالا. سر هر سه تا سیخو که قبلا سوراخ کردیم چسب میزنیم و باید حواسمون هم باشه که سوراخ‌ها رو توی یه راستا ایجاد کنیم. خب حالا وقتشه که سیخ‌ها رو به هم دیگه وصل کنیم. به اندازه سوراخ‌هایی که درست کردیم دقت کنید. نسبت سوراخ با پیچ باید اینجوری باشه، پیچ باید به سختی بره توش. پیچ رو تا جایی که میتونید با انبار دست صفر کنید. خب حالا نوبت مهره است. ما از مهره خروسی استفاده میکنیم. این مهره ها رو راحت با دست میشه باز و بسته کرد. خب بریم سراغ تست استکاک ببینیم چسب کار میکنه یا نه. خوبه. حالا باید یه پایه برای پایه‌مون درست کنیم.
کف پایتون باید این شکلی باشه. سیخ باید تا جایی که میشه بزنید بیاد پایین. اینم از چسبای حرارتی که زدیم، اینم از رخ کار. برای اینکه تعادل گوشی روی پایه بهتر حفظ بشه با اره باید 2 تا شیار رو این چوب بستنی ایجاد کنیم. یه سیخ چوبی جوجه کباب رو وسط میشکنیم و میذاریم تو این شیارا، با چسب هم چسبش میکنیم همونجوری که میبینید. توی بعضی از پایه‌های دوربین فیلمبرداری حرفه‌ای یه وزنه به آخر پایه اضافه میکنن، اینم برای حفظ تعادل بهتره. با اره هموار یه شیار درست میکنیم، بعدم سنباده میزنیم که لبه‌های تیز سیخ نخمون رو پاره نکنه. خب ما یه قلاب هم لازم داریم تا وزنمون رو بهش آویزون کنیم. من اینجا سیم مفتول 2.5 استفاده میکنم برای درست کردن قلاب. خب اینم از قلاب. یه مشکل دیگه هست، اونم اینه که وقتی میخوایم تو زاویه منفی فیلم برداری کنیم گوشی از رو پایه میفته. برای حل این مشکل با سیم مفتول 2.5 هم چیزی باید درست کنیم. بعدم با اره 2 تا شیار درست میکنیم، سیم مفتول رو میذاریم تو شیار، چسب حرارتی رو میکشیم روی سیم. حواستون باشه چسب حرارتی با خود سیم تماس نداشته باشه.